برای یادگیری زبان انگلیسی یا هر زبان دیگه‌ای فقط یاد گرفتن دستور زبان یا همون گرامر و لغت‌ها یا همون وکبولاری کافی نیست. یکی از مهمترین عناصر یادگیری یک زبان طرز تلفظ یک کلمه است که به انگلیسی به اون میگیم pronunciation. اسپلینگ میشه دیکته اون کلمه، هجی کردن اون کلمه که بدونیم از چه حروفی تشکیل شده. زبان انگلیسی در این حال یک تفاوت بزرگ با زبان فارسی یا زبان‌های دیگه داره. زبان انگلیسی فنتیکال نیست، یعنی اون چیزی رو که می‌نویسید الزاماً همونجوری نمی‌خونید. برای اینکه بتونیم با پرونانسیشن یا تلفظ صحیح صحبت کنیم تا طرف مقابلمون حرفامون رو بفهمه و از طرفی حرفای طرف مقابلمون رو بفهمیم، باید بتونیم بر تلفظ حروف یا پرونانسیشن تسلط پیدا کنیم. همونطور که گفتم زبان انگلیسی فنتیکال نیست، به همین دلیل یک اختراع بزرگ در این رابطه انجام شده. کمی جلوتر بیشتر به اون میپردازیم. تمام حروف در تمام زبان‌ها سه ویژگی خاص دارن. هر حرف مثل حرف ب در زبان فارسی یه شکل داره. یعنی تمام حروف زبان فارسی، انگلیسی، ژاپنی، چینی همشون یه شکل خاصی دارن. و هر حرفی یک اسم داره. مثلا این حرف اسمش هست ب. اما صداش رو چی میگیم؟ صداش رو یه نفر باید برامون تلفظ کنه. صدای حرف ب در زبان فارسی هست ب. ب. یک حرف بی صداست و فقط با حرکت لبها صدا تولید میشه. در زبان انگلیسی هم همینطوره. یک حرف یک شیپ داره، یعنی یه شکل داره، مثل حرف بی. اسمش هم هست بی. اما صداش رو میتونیم بنویسیم. چطور ممکنه همچین چیزی؟ در رابطه با صدای حروف، علامت ها و یا حروفی خاص ابداع و یا اختراع شدن که ما اونها رو فنتیک میشناسیم، یعنی صدا هستن، حرف نیستن. با اونها نمیشه چیزی رو نوشت، میشه صدای اون حرف یا کلمه رو نوشت. درست مثل نوت‌های موسیقی هن، اما به شکلی خاص در بین دوتا خط کج یا اسلش قرار میگیرن. There are 26 letters in the English alphabet. 26 حرف در زبان انگلیسی وجود داره که به این ترتیب: A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. مثلا در زبان فارسی کلمه مثل سفر، منهای این که این کلمه از چه زبانی وارد فارسی شده، میتونه سفر، سفر، سفر و انواع اون خونده بشه. این تنوع از اعراب گذاری مختلف این کلمه به دست میاد. اگر هیچ اعرابی نداشته باشه قابل خوندن نیست، یعنی اصلا نمیشه خوندش. در زبان انگلیسی وظیفه اعراب ها رو 5 تا از همین حروف انجام میدن که به اونا میگیم vowel. There are 5 vowel letters. 5 حرف صدادار وجود دارد که به ترتیب A, E, I, O, U هستند. این 5 حرف بسیار بسیار نقش مهمی در زبان انگلیسی دارن.
اگر بعضی جاها اشتباهاتی در گرامر یا در وکبلوری داریم، به خاطر اینه که همین حروف زبان انگلیسی رو شاید خوب نشناسیم. در زبان فارسی ما کلمات رو بخش بندی هم میکنیم، هرچند که این بخش بندی در دستور زبان فارسی خیلی کاربردی نداره، اما در زبان انگلیسی خیلی پر کاربرده. به بخش بندی در زبان انگلیسی میگیم syllable. حداقل یکی از این 5 حرف صدادار یا vowel letters در تمام سیلبل های یک کلمه وجود دارن. حالا اون کلمه میتونه یک بخشی باشه یا چند بخشی. There is one semi-vowel letter. Y. ما یه دونه حرف داریم که با اینکه یک حرف بی صداست، ولی گاهی به جای یک حرف صدادار عمل میکنه. در واقع یه جور استثناست، مثل کار اون در کلمه why و کلمه my. And there are 20 consonant letters. و 20 حرف بی صدا، consonant میشه بی صدا، در زبان انگلیسی وجود داره. یعنی به غیر از اون 5 حرف vowel، بقیه حروف بی صدا هستن. But there are 46 vowel and consonant sounds in English. اما 46 صدای صدادار و بی صدا در زبان انگلیسی وجود دارد. یعنی ما فقط 26 تا حرف داریم، اما 46 تا صدا در زبان انگلیسی داریم. به طور مثال خود کلمه انگلیش رو دقت کنید. ما در حروف انگلیسی ش نداریم و در نتیجه باید این کلمه رو بخونیم انگلیسه. شاید به خاطر همینم در فرانسه به کشور بریتانیا میگن انگلیس. اما در زبان انگلیسی یک صدا داریم که در جلوتر به اون میرسیم و اون صدای ش. In some words the number of letters is the same as the number of sounds. یعنی در بعضی لغت ها تعداد حروف مثل تعداد صدا هاست. یعنی اگه 4 تا حرف داریم 4 تا صدا هم داریم، مثل کلمه best که 4 حرفه و 4 تا صدا هم شما میشنوید. ب ا س ت. در کلمه dentist هم 7 حرف داریم و 7 صدا. But some words, the number of sounds is different from the number of letters. اما بعضی وقتا تعداد صداها با تعداد حروف متفاوت. In green, double E is one sound. And in happy, double P is one sound. یعنی ما یک کلمه مثل green داریم که 5 حرفه اما 4 صدا میشنویم. In some words there are silent letters. Letters with no sound. در بعضی لغت ها حروفی وجود دارن که ساکتن، silentن. یعنی اصلا خونده نمیشن. مثل in listen که تی در اون silentه، ساکت، خونده نمیشه. Listen. In some words, one letter is two sounds. در بعضی لغت ها یک حرف دو تا صدا داره. مثل the x in sex is two sounds like k plus s. میگه در کلمه sex به معنی عدد 6 حرف x دو تا صدا داره، چیزی مشابه ترکیب k و s. میگیم 6 s k s. Sometimes
two words have the same pronunciation but different spelling. بعض وقتا دو تا کلمه تلفظ مشابهی دارن اما اسپلینگ یا دیکته متفاوتی دارن. مثل کلمه know به معنی دونستن که یک وربه و know که یک ادوربه. به طور مثال A گفته Do you know? B گفته No, I don't. And sometimes two words have the same spelling but different pronunciations. بعضی وقتا دو تا کلمه یک جور نوشته میشن اما تلفظاشون با هم متفاوته. مثل ورب read به معنی خواندن که infinitive یا مسترش and present tenseش یعنی در زمانهای حالش با pronunciation read خونده میشه، اما past tenseش یعنی گذشته اون و past participleش میشه read. A Do you want to read the newspaper? A گفته میخوای بخونی روزنامه رو؟ B گفته No, thanks. I read it this morning. نه ممنونم، صبح خوندمش. Because there are more sounds than letters, we use symbols of pronunciation. میگه به دلیل اینکه تعداد صداها بیشتر از تعداد حروفه، ما از علامتهایی برای تلفظ استفاده میکنیم. مثلا همون کلمه read که عرض کردم خدمتتون به صورت مصدر و زمانهای حال حاضرش به صورت read تلفظ میشه. در بین اون دوتا خط کج اسلش حروف و علائمی رو میبینید که در واقع صدای اون کلم است. صدای هر یک از حروف رو در کنار هم میبینید که خونده میشه read. و برای past tenseش همونطور که میبینید صدای کلمه عوض شده، شده read. به مجموعه این علائم که ابداع شده برای تلفظ حروف انگلیسی و یک سیستم استاندارد بین المللی است میگن IPA که سرنام International Phonetic Alphabet. با یادگیری IPA شما دیگه احتیاج به هیچ کسی ندارید که یک کلمه رو براتون تلفظ کنه. کافیه به یک دیکشنری کامل نگاهی بندازید یا به وبسایت های دیکشنری ها مثل کمبریج یا لانگمن یا آکسفورد نگاه کنید و IPA اون کلمه رو ببینید. این بهترین روش برای یادگیری تلفظ یک کلمه است و اونجا شما صحیح ترین تلفظ یک کلمه رو میبینید. من در این درس از دیکشنری کمبریج استفاده کردم. در نتیجه IPA که اینجا استفاده شده از دانشکده ادبیات دانشگاه کمبریج اقتباس شده. یه مرور کوتاهی بکنیم. There are 46 vowel and consonant sounds in English. همونطور که گفتم 46 صدای صدادار و consonant در زبان انگلیسی وجود داره. 24 تا از این صداها consonant هست که 16 تاشون خیلی سادن. اون 16 تا رو شما در پایین میبینید. این علامت صدای ب میده. ب مثل بی. بی یعنی زنبور. برای اینکه این علامت ها رو یاد بگیرید و به خاطر بسپارید در صفحه آخر همه دیکشنری ها یک لیستی قرار گرفته و جلوی هر علامت یک کلمه ای رو که ساده است و معمولا همه اون رو میدونن نوشته شده و این مثالی است برای
نشون دادن صدای اون علامت. پس علامت صدای بی شکل خودشه. خب یا زیرش هم خیلی ساده است. د مثل دو، ف مثل فت، گ مثل گو. شاید اینجا بگید که این علامت حرف جیه. بله درسته، چون اون اسم حرف جیه و صدای حرف جی گ، گ مثل هات، ک مثل کی، ل مثل لت، م مثل مپ، ن مثل نوز، پ مثل پن، ر مثل رد، س مثل سم، ت مثل تن، و مثل ون، و مثل وت، ز مثل زیپ. از حروف بی صدا 8 تا باقی میمونه که 6 تاشون خیلی آسون نیستن، not easy هن. مثل این علامت، یه چیزی شبیه خود حرف اس، اما خود یه خود قیافش فرق داره، یا چیزی شبیه یه قلاب. این علامت، علامت صدای ش، ش مثل شاپ. وقتی میخواید بگید ش، دو تا انگشتتون رو بذارید روی حنجرتون، هیچ لرزشی رو حس نمی کنید. ش. اما این علامت، علامت صدای ژ، ژ یعنی همون ش رو، اگر لرزش در حنجرتون حس کنید میشه ژ، ژ مثل پلژ، پلژ. برای صدایی که نشانش این علامته، باید زبونتون رو بین دندوناتون قرار بدید، یعنی نوک زبونتون کاملا باید از بین دندوناتون بیاد بیرون، به طوری که اگه در آینه نگاه میکنید نوک زبونتون رو بتونید ببینید. در اولین بار نفستون رو از کناره های زبونتون بدید بیرون، دو تا انگشت رو بذارید روی حنجرتون و این صدا رو بدید. هیچ لرزشی روی حنجره نباید حس بشه و چیزی شبیه صدای ف باید بشنوید، مثل thin، thin. ولی اگر در حنجرتون لرزش حس کنید مثل v، v، مثل that، that. پس ترکیب TH دو جور صدا رو برای ما در زبان انگلیسی ایجاد میکنه، یکی ف و یکی و. این صدا یک علامت ترکیبی داره، یعنی از ترکیب دو تا علامت درست شده. این صدا صدای چه، مثل چین به معنی چانه. این یکی صدا هم با دو تا علامت درست شده که این علامت صدای ج میده، مثل جاب، جاب. اما این دو تا علامت یه خورده گمراه کنندن که من گذاشتم در دسته کانفیوزینگ. این علامت که شبیه حرف انه اما یه خورده جلوش کشیده است، این صدا از ترکیب دو صدا درست میشه. اول باید صدا از بینیتون، از لرزشی در بینیتون حس کنید، مثل ن، ن، و در آخر یک گ، گ، و در ادامه یعنی نگ، نگ. از بینی شروع میشه و به حلق میرسه، نگ، نگ. مثل هنگ، هنگ. در
تمام کلمات ing دار و ing فرم ورب ها هم از همین صدا استفاده میشه. ing ing. این علامت خیلی میتونه گمراهتون کنه. شکل حرف جیه ولی علامت صدای یه، مثل یس. من فکر میکنم، البته این برداشت خود منه، که در خیلی از کلماتی که با جی در واقع شروع میشن مثل جاسمین، ما اونها رو تبدیل میکنیم به یاسمین. من فکر میکنم یک قرابتی بین ج و یه وجود داشته که این علامت رو برای یه گذاشتن، مثل جیکوب که ما بهش میگیم یعقوب. یادآوری میکنم که there are 46 vowel and consonant sounds in English. 24 تا حرف بی صدا رو که با هم یاد گرفتیم. یعنی بعد از 24 consonants 22 vowels باقی میمونه. یعنی ما باید ببینیم 22 تا صدای صدادار چه شکلیه. از این 22 تا 7 تاشون short soundن، یعنی صداهای کوتاه هستن، و 5 تاشون صداهای بلندن. اما 2 تاشون یه حالت اسپیشیال دارن و 8 تاشون دیفتانگن. میریم جلوتر همه رو براتون توضیح میدم. 7 تا صدای short sound که ایزی هم هستن در اینجا نوشته شده. این علامت، علامت صدای ای، یعنی هر وقت این علامت رو دیدید بخونید ا، مثل کت. این علامت، علامت صدای ا، مثل وت. این علامت، علامت صدای ا، مثل پوت. آ، مثل هات. ای، مثل فش. E مثل happy. U مثل situation. situation. این علامت ها خیلی ساده بودن اما دوتاشون حالت خاص دارن. یکی این علامته که حتی اسم خاصم داره. این صدا یکی از پرکاربردترین صداها در زبان انگلیسیه، به خاطر همین یه اسم خاص داره، بهش میگن شوا. شوا. اگه میخواید این صدا رو تلفظ کنید باید لب، زبان، دهان و حنجرتون رو ریلکس کنید. خیلی راحت فقط بگید اه اه، مثل about about. این علامت که شبیه وی برعکسه رو بخونید آ، مثل ران. در مقابل صداهای شورت یا کوتاه 5 تا صدای بلند هم داریم که این هم آسونه. این علامت دو نقطه رو که به کالم هم معروفه، اگر جلوی هر صدایی دیدید یعنی اون صدا رو باید کشیده بخونید. ای با دو نقطه رو بخونید ای. این صدای ای باید لباتون کاملا کشیده بشه شبیه لبخند و بگید ای، مثل سی. این صدای آ، مثل فاذر. صدای او، مثل سو. صدای او، مثل تو. این علامت همون صدای شوا ولی کشیده است. برای صدای شوا خدمتون گفتم اه. اینجا باید بگید اه اه، مثل بد بد. 8 تا از این حروف صدادار دیفتانگن، یعنی صداهایی هستن که از ترکیب دو صدادار، دو صدای صدادار در واقع درست شدن. مثل این صدا که از ترکیب A
ای درست شده مثل کلمه دی، این صدای آی مثل مای، او و ای که شده اوی مثل بوی، ترکیب صدای شوا یا ا و او که شده او یعنی سو، ترکیب صدای ا و او که شده او مثل هاو، ترکیب صدای ای و ا که میشه ای مثل نیه، ترکیب صدای ای و ا مثل ه، و ترکیب صدای او و ا که شده او مثل پو. با چند تا مثال هم ویژگی و هم مزایای IPA رو بهتر متوجه میشیم. این جمله رو ببینید، اگه در حالت عادی الان میخوایم بخونیم قطعا میخونیم an average father may share all he has، اما صداهاش چجوریه؟ یعنی یک انگلیسی زبان، نه تمام انگلیسی زبانهای سراسر دنیا، بلکه انگلیسی زبانی که صحیح تلفظ میکنه چطور این جمله رو خواهد خوند؟ اولا که میگه an average father may share all he has. An average father may share all he has. با یادگیری این علامت ها درست مثل اینه که یک نفر داره براتون این کلمات رو تلفظ میکنه و علائمی رو براتون گذاشته که با اون بتونید به راحتی تلفظ کنید. همونطور که گفتم درست مثل نوت موسیقی میمونه. این کلمه رو ما قاعدتا میخونیم basically، ولی در اصل هست basically. یه علامت دیگه رو هم میخوام اینجا به کارامون اضافه کنم، یه چیزی شبیه آپوستروف کنار بی basically هست، اون نشون دهنده استرس در این کلمه است. یعنی یک استرس در این کلمه هست و این استرس روی حرف بیه. استرس چیه؟ یعنی شما باید حرف بی رو قوی تر بخونید. باز هم اینجا علامتی هست شبیه نوت‌های موسیقی که ما برای استرس در یک کلمه متاسفانه در فارسی علامتی نداریم. این کلمه رو هم ما معمولا میخونیم اوتوماتیکالی، ولی در اصل هست اوتوماتیکالی، یعنی استرس رو حرف ام. این کلمه رو ممکنه ما بخونیم تایپیکالی، ولی هست typically. استرس رو حرف تیه، و این یکی رو اگه بخونیم specifically غلط، باید بگیم specifically. یه نکته خیلی جالب هم در اینجا هستش که حرف سی دو بار در این کلمه استفاده شده، یک بار صدای اسم میده و یک بار صدای که. ویدیو قواعد تلفظ رو در همین کانال ببینید تا متوجه بشید چرا حرف سی
یه جا صدای سی میده و یه جا صدای که. یه مثال دیگه، این جمله رو چطور میخونید؟ سعی کنید اونو بخونید، اگه لازمه ویدیو رو پاوز کنید و سعی کنید اونو تلفظ کنید بدون نگاه کردن به فنتیکش. A square with a squirrel and a squid. یعنی یک مربع با سنجاب و یک ماهی مرکب. A squirrel. A squirrel یعنی سنجاب. به این خاطر من از این جمله استفاده کردم که یادتون نره بعد از حرف کیو همیشه یک یو میاد و کلمه‌ای که در اینجا یه خورده شاید مشکل تر بود تلفظش squirrel یعنی سنجاب، بقیهش تقریبا آسون تره. چند تا کلمه رو با هم دیگه دوباره به طور مثال میبینیم. کلمه often، often که استرس روی آه، تقریبا بعضی از مردم میگن often و بعضی ها میگن often، هر دوش صحیحه ولی چون often راحت تره تعداد افرادی که میگن often ممکنه بیشتر باشه. این کلمه رو چطور میخونید؟ به فاناتیکش حالا نگاه کنید. تم پر چه، تمپرچه. نقاطی رو که در این فنتیک ها میبینید این نقاط نشون دهنده اینه که سیلبل ها رو از هم جدا کرده، یعنی در این کلمه استرس روی سیلاب اوله یا سیلبل اوله. این کلمه رو چطور میخونید؟ په هر مکی، په هر مسی، یا میگیم فارمسی، فارمسی، فارمسی یعنی داروخونه که در امریکن انگلیش بیشتر به کار میره. معادلش در بریتیش انگلیش این کلمه میشه. اینو چجوری میخونید؟ چمست، یا میگیم کمست، کمست. این کلمه که این کلمه رو باید خیلی خوب بلد باشید. اینو چطور میخونید؟ داوته، یا باید بگیم دوته، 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 دوته. یعنی دختر از لحاظ نسبت به یک پدر یا یک مادره، اصلا میگه اون بچه دختره من، ولی جنس همون دختر خب بازم دختره. ما در فارسی یک کلمه براش داریم اما در انگلیسی دوتاست. فرزند دختر رو میگیم دخترم، ولی در انگلیسی میگیم فرزند دختر رو میگیم my daughter، my daughter. girl، girl. اینجا هم از شوای کشیده استفاده کردیم. girl یک سیلابیه. یه سری کلمات در زبان انگلیسی هستن همونطور که در ابتدای ویدیو خدمتون عرض کردم، این کلمات اسپلینگشون مختلفه اما تلفظشون یکیه، یعنی هم آوا، هم صدا. مثل سان به معنی فرزند پسر و سان به معنی خورشید، هر دوشون با یک فنتیک نوشته میشن. و یعنی کجا یا جا، و یعنی پوشیدن، هر دوشون پرونانسیشن یا تلفظشون یک. مثل نو، نو، همونطور که در تلفظش میبینید نوشته شده نو. تا اینجا امیدوارم نشون داده باشم که تلفظ یا پرونانسیشن چه بخش بسیار مهمی در زبان انگلیسی یا هر زبان آموزی دیگری است و از طرفی نقش و کاربرد IPA رو هم براتون روشن کرده باشم. امیدوارم از این درس خوشتون اومده باشه.
از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید اون رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.